جورج آر مارتین نویسنده مجموعه کتاب‌های معروفی مثل ترانه یخ و آتش و سریال محبوب گیم آف ترونز جایی گفته بود که اهل بازی‌های ویدیویی نیست، اما وقتی هیدتاکا میازاکی و تیمش بهش پیشنهاد همکاری دادن انقدر براش جذاب بوده که نتونسته ردش کنه. بله، الدن رینگ با دنیای فانتزی و در عین حال تاریک و وسیع و پر از خرابه‌های باستانی، قلعه‌های بلند و سیاه‌چاله‌های خطرناک، آخرین بازی سولز لایکیه که فرام سافتور ساخته. بازی که به قدری موفق عمل کرد که تونست جایزه بهترین بازی سال رو برای میازاکی به ارمغان بیاره. Game of the year winner is Elden Ring. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی الدن رینگ. کارگردان بازی الدن رینگ مثل بیشتر بازی‌های سولز لایک فرام سافتور هیدتاکا میازاکیه، اما میازاکی گفته الدن رینگ آخرین بازیه که کارگردانی کرده و از این به بعد مسئولیت کارگردانی بازی‌های دیگه فرام سافتور رو به افراد دیگه‌ای واگذار میکنه. داستان بازی الدن رینگ رو میازاکی با همکاری جورج آر مارتین، یعنی همون نویسنده افسانه‌ای کتاب نغمه‌های یخ و آتش و همچنین سریال گیم آف ترونز نوشته. جورج آر مارتین اعتراف کرده که خیلی اهل بازی‌های ویدیویی نیست، اما ظاهراً وقتی هیدتاکا میازاکی و طراحان بازی برای کار روی ساخت دنیای الدن رینگ به سراغش اومدن، پیشنهاد همکاری اونا رو خیلی هیجان انگیز دیده، به حدی که نتونسته ردش کنه. خود میازاکی گفته آر مارتین عمدتاً بک استوری‌های کاراکترها و یونیورس بازی الدن رینگ رو ساخته و دخالتی در نوشتن دیالوگ‌های بازی نداشته. الدن رینگ در مجموع 272 تا باس فایت داره که از این مقدار 238 تا باس مربوط به بازی اصلی میشه و 34 تا باس هم مربوط به DLC بازی. مدت زمان تموم کردن بازی بسته به پلیرهای مختلف با سطح مهارت‌های مختلف متفاوته، اما به طور میانگین اگه فقط قسمت‌های اصلی بازی رو بخواید تموم کنین شما باید 60 ساعت وقت بذارین و برای تموم کردن کامل بازی و 100% کردنش باید چیزی حدود 133 ساعت وقت بذارین. بر اساس اطلاعات سایت speedrun.com رکورد سریع ترین زمان تموم کردن کامل بازی تو نسخه PC 2 ساعت و 39 دقیقه و 13 ثانیه است. بازی الدن رینگ مثل بقیه بازی‌های سولز لایک باس محوره، یعنی اینکه شما مدام در طول بازی با باس‌های زیادی مواجه میشین، اما به اعتقاد اکثر اونایی که الدن رینگ رو تموم کردن سخت‌ترین باس فایت بازی مبارزه با ملینیاست. بعضیا هم معتقدن آخرین باس DLC بازی یعنی پرامیسد کنسورت رادان سخت‌ترین باس بازیه. ملینیا فرزند ملکه ماریکا و همسر دومش راداگون بود. اون یه برادر دوقلوی بزرگتر به نام میکیلا داشت. هم ملینیا و هم میکیلا امپریانی بودن، به این معنی که این قدرت رو داشتن که روزی مادرشون رو به عنوان یه خدای جدید در عصر آینده جایگزین کنن. اما از اونجایی که راداگون و ماریکا در واقع یه نفر بودن، ملینیا و میکیلا با بیماری‌های خاصی متولد شدن. ملینیا به نوعی پوسیدگی قرمز مبتلا بود که از درون اونو نابود می‌کرد و چند تا از هاش مثل دستش رو از دست میداد. در مبارزه اختیاری که با ملینیا میتونین انجام بدین، هم اون پوسیدگی که شبیه گل نارنجی رنگ هست رو میتونین تو فاز دوم مبارزه باهاش ببینین و هم از دست دادن یکی از دستهاش رو، در حالی که میکیلا یعنی برادر بزرگتر ملینیا به کودکی ابدی مبتلا بود و هرگز نمیتونست به بزرگسالی برسه. کمترین تعداد باس‌هایی که برای تموم کردن بازی نیاز دارین که بزنین 12 تاست. از بین دسته‌های دوتایی مارگت و گادریک، رد ولف و رنالا، گادسکین نوبل و ریکرد میتونین یه جفت رو بزنین. بقیه باس‌هایی که باید بزنین اینا هستن: ردان، دراکونیک تری سنتینل، گادفری اسپیرت، مورگات، فایر جاینت، گادسکین دوو، ملکت، گیدین آفنیر، هورالو و ردگان و الدن بیست. شمشیر بلاسفیمس بلید تو بازی الدن رینگ اشاره‌ای به بازی دیگه‌ای به همین نام یعنی بلاسفیمس داره. بلاسفیمس یه بازی مترویدوینیاییه که توسط استودیوی اسپانیایی The Game Kitchen ساخته شده. تو اون بازی یه شمشیر هست که شباهت زیادی به این شمشیر الدن رینگ داره. سولجر آف گادری کوتاه‌ترین نوار سلامتی رو بین باس‌های الدن رینگ داره. از اون طرف رایکر طولانی‌ترین نوار سلامتی رو بین باس‌های الدن رینگ داره.
اطراف کلیسای چرچ آف دی اکلیپس یکی از بدنامترین دشمنان کل بازی رو میتونیم پیدا کنیم. یه شوالیه تبعید شده تنها که احتمالاً بیشتر از اکثر بازهای فرعی بازی بازیکن‌ها رو کشته، به خاطر اینکه اون چند تا ویژگی خاص داره، از جمله برد حمله خیلی زیادش و توانایی تلپورت کردن پشت بازیکن. یعنی همین که دیده بشین در چشم به هم زدنی به پشت سرتون تلپورت میکنه. حتی اگه سعی کنین آروم نزدیکش بشین فایده‌ای نداره. اما آیا راهی هست که بشین شوالیه تبعید شده رو غافلگیر کرد؟ پلیرها تمام پوشن‌ها و ابزارهایی که برای مخفی کاری بازی در اختیارتون میذاره رو روی این باس امتحان کردن، اما هیچ کدوم جواب نداد و در هر صورت اون بلافاصله متوجه حضورتون میشه. الدن رینگ در واقع دومین بازی فرام سافتوره که از مکانیزم دوام اسلحه ها پیروی نمیکنه، به این معنی که سلاح ها عمر مفید استفاده ندارن و هیچ وقت از کار نمیافتن. بازی دیگه فرام سافتور که اینجوریه سکیروه. کلا استایل بازی سکیرو با بازی های سولز لایکی دیگه شرکت فرام سافتور فرق میکنه. جالبه که بدونین شما میتونین با مخفی کاری به بعضی باسا بدون اینکه متوجه بشن ضربه بزنید. برای این کار باید از اسکیل اساسین گمبت قبل از ورود به منطقه باس استفاده کنید و بعدش آروم بهش نزدیک بشین و اینطوری بدون اینکه متوجه بشه میتونین از پشت بهش ضربه بزنین. اگه در طول بازی یادتون بره که چه کلاسی رو برای بازی کردن انتخاب کردین و چه گیفتی رو در ابتدا گرفتین، میتونین وارد بخش منو بشین و به قسمت استاتوس برین و دکمه وای یا مثلث رو بزنین و اون بالا اطلاعاتش رو بهتون نشون میده. چند تا باس تو بازی الدن رینگ هستن که تو سری دارک سولز هم حضور دارن. این باس ها شامل بچز، اومن کیلر، ارتری، والینت گارگویز و گاد اسکین دوو هستن. تو فایل های تست شبکه بازی ظاهرا یه انیمیشن استفاده نشده تو بازی وجود داشته که توش خفاش های توی بازی که بهشون چنتینگ وینگ دیم هم میگن تو بازی می ایستادن و یه ترانه غمگین رو به زبونی تقریبا مرده به اسم آینو میخوندن. زبان آینو یا به عبارت دقیق تر آینو هوکایدو زبانیه که توسط مردم آینو در شمال ژاپن تکلم میشه. به دلیل سیاست های استعماری دولت ژاپن تعداد گویشوران زبان آینو در سده 20 کاهش چشمگیری پیدا کرد و امروزه تعداد کمی از افراد میتونن به این زبان به صورت روان صحبت کنن. طبق گزارش یونسکو در سال 2011 فقط 15 گویشور روان آینو باقی مونده بود که همگی پیر بودن. آهنگ خفاش‌ها تو نسخه نهایی الدن رینگ به زبان لاتین تغییر داده شد. اگه دنبال بازی کردن بازی‌هایی هستین که برای مدت زمان طولانی شما رو غرق دنیای خودشون کنه، این ویدیو رو از دست ندین. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شما این با معرفی 10 تا از طولانی ترین بازی‌هایی که اخیراً منتشر شدن. آخرین نسخه از سری دیابلوی کمپانی بلیزارد یعنی دیابلوی 4 در حالت عادی اونقدرها هم طولانی نیست.